درود بر شما. یه مسئله که چند وقته میخوام راجبش صحبت کنم، مسئله NPC بودن یه سری از آدم هست. حالا NPC یعنی چی؟ NPC یعنی نان پلیر کرکتر، یعنی یه سری شخصیت هایی که بازیکنی ندارن، همینجوری فقط هستن. مثلا شما توی بازی ها بیشتر این هست، مثلا از توی همین بازی ها هم اصطلاحش اومده. شما مثلا آی بازی میکنی، کالاف بازی میکنی، هرچی سری شخصیت ها هستن، بیشتر حالا بازی هایی که مرحله ای یا مثلا نقش بازن، محیطشون بازه. شما مثلا میری توی یه جایی چیزی بخری، یا میری مثلا سلاح تو آپگرید کنی. شما صبح میری اون هستش، بعد از ظهر میری اون هستش، هر موقع میری طرف هست. یعنی هیچ زندگی نداره، فقط اون شغلش همونه، زندگیش همون کار است. یا مثلا شما فوتبال بازی میکنی، اون تماشاچی ها همیشه هستن، تماشاچی هیچ وقت نمیره خونه. حالا درسته این بازیه، ولی خب اصطلاحش یعنی این. توی زندگی هم خیلی ها اینجوری هن. یعنی هیچ فکری از خودشون ندارن، هیچ کاری انجام نمیدن و فقط یه سری روتین دارن و هم همونجوری دارن تکرار میکنن. یه صحنه ای بود تو فایت کلاب، این دو نفر داشتن این یه نفر داشت با خودش صحبت میکرد و برگشت بهش گفت که آره، بابای من به من میگفتش که، از بابام پرسیدم چیکار کنم، چون بابام دانشگاه نرفته بود، براش مهم بود من دانشگاه برم. بعد گفت برو دانشگاه. بعد دانشگاه رفتم. پرسیدم حالا چیکار کنم، گفت حالا شغل پیدا کن. بعد پرسیدم حالا چیکار کنم، گفت حالا ازدواج کن. ببین اینجوری طرف، اینجور آدما فکری از خودشون ندارن. اینجور آدما هستن که میگه خب تو زندگی چیکار کنیم، بریم دانشگاه، کار پیدا کنیم، خونه بخریم، فلان، تموم. شاید هم زندگی همین باشه، شاید هم زندگی فقط همین باشه. من مشکلی ندارم، منم خودم دارم همین کارو میکنم. منم الان رفتم دانشگاه، یه شغل پیدا کردم، یه ماشین خریدم، دارم تلاش میکنم یه خونه بگیرم. اصلا من با این قضیهش مشکل ندارم. این قضیهش مشکلم اینجاست که اینا هیچ فکری دیگه ای ندارن. یعنی مثلا طرف میره یه شغل داره، کل زندگیش اون شغل است. یعنی کل زندگی، یعنی اگه بهش بگی این کاری که داری انجام میدی اخلاقی نیست. تو درسته تو این شرکت داری 20 سال کار میکنی، قبول دارم 20 سال کار کردی، ولی این کار اخلاقی نیست، اینو انجام نده. حالا نه اصلا انجام نده، نه اینو قبول کن که این اخلاقی نیست. میگه نه، به هر جوری شده ازش دفاع میکنه. شما احتمالاً حالا یه سریاتون الان سر کار، یه سریاتون بعدا میرید سر کار. یه سری همکارایی هستن که هر اتفاقی پیش میاد اینا ازش طرفداری میکنن. هر چی رئیس میگه اینا طرفداری میکنن. مثلا یه طرح میاد، میگن این عالیه، این عالی، این اصلا شرکت رو از این رو به اون رو میکنه. بعد میگی بابا جان، از کجا میگی این عالیه؟ چرا میگی این عالیه؟ دلیل چیه؟ میگه خب ببین به خاطر این. بعد دوباره فکر میکنه، میگه بذار زنگ میزنم، زنگ میزنه، میپرسه، بعد میاد میگه همون حرفی که شنوفه رو تکرار میکنه. خودش هیچ تحلیلی نداره، هیچ فکری از خودش نداره. بعد بهش میگه خب تفریح چیه؟ من مثل همه فوتبال نگاه میکنم. ما این چند وقت پیش رفته بودیم یه کلاس آموزشی و بچه‌ها، بعد همه داشتن صحبت از فوتبال و این از ورزش و اینا میکردن. بعد از من پرسیدن، گفتن چرا از تو صحبت نمی‌کنی؟ یکی از بچه‌ها به شوخی گفتش که این معتقده که ورزش دشمن سلامتیه. بابا برگشت گفتم بابا ببینید اصلا حالا یکم خندیدیم و شوخی کردیم و گفتم من واقعا همینجوری فکر میکنم. حالا نه اینکه دشمن سلامتی هست واقعا، ولی خب اینجوری هم نیست که خیال کنید شما ورزش کردن لزوما خوبه. آره ورزش کردن شما میگید خوبه، تا یه حدیش خوبه، ولی اینکه شما کل زندگیتون ورزش کردن باشه یا کل زندگیتون ورزش نگاه کردن باشه. حالا یه سری ورزش هم نمیکنن، فقط نگاه میکنن. برگشتن گفتم شما الان ببینید فلان رئیس جمهور قبلی ما، نه قبلیش، رفته تو این چی بود، سران چی بود، چیشی فروم اقتصادی، تو همین مایه ها هست، جلسه هست مال گلوباریک، چی بود اسمش، الان سرچ میکنم اسمش بیاد تو ذهنم. اکونومیک فروم چی بود، ورلد اکونومیک فروم. خب رفته بود جلسه اینا شرکت کرده بود، روحانی. خب بعد من اصلا اینو نمیدونستم اون موقعی که رفته. بعد من رفتم، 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 بع
خیلی جالبه. 7 سال از این قضیه گذشته، من تازه اینو فهمیدم، تازه مثلا 6 7 ماه فهمیدم. بعد از هر کی میپرسیدم هیچکی نمیدونست. بعد الان مشخص است اونجا چه حرفی زده، مشخص است اونجا چی گفته، مشخص است اونجا چی کار کرده، هیچ. ولی دو تا فوتبالیست میرن تو خونه هم، یه دوربین پشت سرشون میره، همه کاراشونو میکنن. این میره تو آشپزخونه، چه میدونم مثلا ماست میریزه تو پیاله، قشنگ یه زاویه واید انگل گرفتن، قشنگ نشون میدن که داره چیکار میکنه. بعد ما میدونیم که همه میدونن، تو اخبار میگن که آره فلان، میدونستید فلان فوتبالیست یا فلان والیبالیست یا فلان بسکتبالیست فلان ورزشکار شب قبل خواب شکلات مثلا فلان میخوره؟ میدونستید زیرش پتو نمیندازه، تشک نمیندازه، همینجوری رو فرش میخوابه؟ خب چیه؟ من آره اگه اونو بگن اینم بگن اوکی، ولی وقتی اینو میگن اونو نمیگن، یکم احمقانه نیست؟ بعد مثلا طرف یه شغل داره که 11 نفرم با شورت. من خودم خیلی یه زمانی طرفدار فوتبال بودم، من عاشق پرسپولیس بودم، عاشق رئال بودم، اون موقعی که چه میدونم کاکا و خدیرا و رونالدو و هیگواین و اینا تو رئال بودن، من خیلی دوستش داشتم، کاسیاس و ژابی آلونسو اینا. ولی از یه جایی به بعد فهمیدم که بابا چرا یه شخص باید سالی، مثلا تو ایران الان طرف میگن سالی 20 میلیارد داره میگیره، یه سری میگن حالا بیشتر، نمیدونم، ولی چه شغلیه که داره 20 میلیارد تومن میگیره؟ داره چه غلطی میکنه؟ چی کار میکنه؟ چیزی تولید میکنه؟ داره به جامعه کمک میکنه؟ چی کار میکنه؟ باشه صنعت چیزه، سرگرمی تبلیغات میگیرن فلان، اوکی، ولی دیگه یه حدی داره. تبلیغات اوکی اینا همه باشه، ولی چرا همه یه ذهنا رو تلاش میکنن سمت اونا جذب کنن؟ این چیز بود، بیلی کوپر بود، حتما برید ویدیوشو سرچ کنید، ویدیوشو نگاه کنید. تو اسمشو بیارم، بیلی کوپر، این بشر. این یه مصاحبه داره، صحبت میکنه، میگه که هیچ شغلی نیست که 3 میلیون دلار ارزش داشته باشه. این دو مال مثلا سال 2000 اینا صحبت میکنه. بعد میگه هیچ شغلی نیست سالی 3 میلیون دلار ارزش داشته باشه، چرا به بسکتبالیست‌ها انقدر پول میدن؟ بعد میاد یه مثال از روم میزنه، میگه وقتی که شرایط مارکوس اورلیوس که میمیره، بعد شرایط که بد میشه، فکر کنم مارکوس اورلیوس که میمیره اینجوری میشه، خلاصه یه امپراتور خوبی بوده میمیره، امپراتور بعدی که میاد نمیتونه شرایط رو کنترل کنه، میگه چیکار کنم ذهن مردمو رو چیزای دیگه چیز کنم، منعکس کنم. میاد المپیکو درست میکنه، مردم رو جمع میکنه تو این ورزشگاه، میان اسبا میگردن، مردم همه خوشحالی میکنن، جیغ میزنن، همه حواسشون پرت میشه به این قضیه و هیچ کس دیگه به هیچی فکر نمیکنه. بعد حالا میری شما از یه شخصی میپرسی، میگه به نظرت احمقانه نیست که مثلا ما میگیم مرگ بر انگلیس، ولی فوتبالای انگلیس رو داریم پخش میکنیم، فیلماشون رو پخش میکنیم، میگیم مرگ بر آمریکا، فوتبالاشون رو پخش میکنیم، بالا به فوتبال آمریکایی که نه، ولی خب مثلا بسکتبالاشون رو داریم پخش میکنیم، سریالاشون رو داریم میذاریم. چجوری مرگ بر آمریکا که ما داریم ذهنمون میره سمت فیلم و سریالای اونا، داستان چیه؟ بعد میگه نه ببین، تو داری تئوری توطئه چیز میکنی. بابا تئوری توطئه ولی بالا یه موقعیه که احمقانه است. باشه تئوری توطئه اون موقع بود که میگفتن فرود اومدن روی ماه احمقانه بوده، چه میدونم فرود اومدن روی ماه، اون موقع میگفتن آقا فرود اومدن، نیومدن. موقعی که تازه فرود اومدن روی ماه یه سریا میگفتن این الکیه. باشه اون موقع اینا هیچ چیزی نداشتن، چه میدونم مدرکی نداشتن، اون موقع ما میگفتیم حرف اینا احمقانه است. ولی الان شما هزار تا مدرک هست. خب چه جوری الان این تئوری توته است؟ الان این حرفا هم همینه. چه جوری شما NPC بودن یه سریا رو قبول ندارید؟ اصلا یه سری فکر رو ازشون گرفتن. آموزش پرورش که داره مغزه، حالا نه تو کشورمون، تو همه کشورها اصلا داره یه
قالب درست میکنه از مغز آدما که همه باید اینجوری فکر کنن. شما باید بری یه جای کار خوب پیدا کنی، ازدواج کنی، بچه داشتی، رأی بدی، حرف نزنی، آخر هفته برید مسافرت، همین. 35 سالم کار کنی. حالا اگرم یه دفعه بعد 10 سال ما گفتیم 40 سال باید کار کنی بعد بازنشسته شی، مشکلی نداره. اگرم گفتیم بازنشسته اصلا نشو، هیچی، صاحب هیچی نباش، بازم مشکلی نداره. من بعد میام به یه سری میگم بابا 30 سال شده 35 سال، اصلا عین خیالش نیست. میگیم بابا جان، پدر مادرای ما با نون کارگری و فلان خرج این همه آدما میدادن، ما الان نمیتونیم بدیم. میگه نه شکر کن که هست. یا آخه شکر چی؟ مثلا چی جوری شکر کنم؟ اینا همش به خاطر این افکارشونه. من مطمئنم یه سری یا بعدش میان این ویدیو رو نگاه میکنن، به حرفای من میخندن، میگن این تئوری توته است، این چرت و پرت فلان و اینا. ولی آخه این چه چیزیه که یک سریا اینجوری فکر میکنن، بعد بهشون هم میگی بهشون بر میخوره. الان طرف، ما الان تو سر کارمون آدم داریم، از این طرف طرح میاد، طرحهای احمقانه، همه رو تایید میکنه، میگه اینا باید انجام بشن. از اون طرف میگه نماز بخونید. چرا؟ چون خیلی ها میگن نماز بخونید دیگه، از خودش فکری نداره. بعد جالبیش این نماز خوندن با این طرح کلا مخالفه. یعنی تو اگه یکی رو قبول داشته باشی، اون یکی نباید انجام بدی، چون این دزدیه، اون یکی دزدی نیست. منتها فکری نداره که بهش میگن اینو انجام بده، میگه باشه. بهش میگه اون کارو بکن، میگه باشه. برگشتم به طرف میگم که ما باید یا احترام طرفا نگه، مشتری نگه داریم، یا باید ازش دزدی کنیم. نمیشه جفتشو همزمان انجام بدیم. احمق نیستن که میگه نه ببین اینو گفتم به ما باید انجام بدیم، تو نمیدونی این خیلی طرح خوبیه. اصلا این افکار این تو کلهشون گچه، خاک اررست تو این کله، هیچ فکری ندارن، هیچ سوالی نمیپرسن. آخه چرا باید شما، من برای اینکه صحبت میکردم میگفتم من تو این دنیا من اینجا به دنیا اومدم، من چرا باید برم این زمین رو از یک کسی بخرم که میخوام توش زندگی کنم؟ آب داره از آسمون میاد، من چرا باید این آبو بگیرم براش پول هزینه کنم؟ باشه یکی شربت درست میکنه، اوکی، وای چرا من آب باید هزینه بدم؟ آقا اوکی، شما لوله کشی کردی آوردی تو خونه من، واسه اون لوله کشی هزینه میدم، اوکی. دی آب چشمه دیگه نباید من هزینه بدم که. وقتی یه جای چشمه ای هست، برای چی من باید برای دیدن اون هزینه بدم، بلیت بدم؟ طبیعیه شما چیزی درست نکردی. اصلا این بلیتو من دارم به کی میدم؟ بعد سوال میپرسی، شروع میکنن دلیل مسخره و احمقانه آوردن. اینجوریه. NPC نباشید، نقشتون رو تو زندگی بازی کنید، قشنگم بازی کنید. الان فهمیدید چی گفتم یا نه؟ نقشتون رو بازی نکنید، اوکی؟ نقشتون رو بازی کردن که میشه همون NPC بودن. نقشتون رو بازی نکنید، فکر کنید، ببینید آقا این چیزی که به ما میگن درسته، غلطه، این کار اشتباهه. هیچ اشکالی نداره مثل همه نباشید، هیچ اشکالی نداره کاری که همه میکنن رو نکنید. من الان نزدیک 30 سالمه، نزدیک 30 سال که الان تو 30 سالم، هنوز ازدواج نکردم. هیچ اشکالی نداره کاری که همه میکنن رو شما نکنید، احمقانه نیست. شما یه بار زندگی میکنید، یه بار تو این دنیا هستید، پس NPC نباشید. ببین اینجوری نباشید، فکر داشته باشید از خودتون، سوال بپرسید. نرید بگید ببین من رفتم مخ این دختر رو زدم، نمیتونم مخ بزنم، حالا چیکار کنم؟ برم باشگاه. حالا چیکار کنم؟ برم پول داشتم. خب اصلا تو چرا باید مخ این دختر رو بزنی؟ برگشتم دارم به که بچه‌ها میگفتم که گفتم تو داری یه آلت جنسی میاری، اونم یه آلت جنسی میاره، با هم ارتباط میگیرید، چرا تو باید هزینه کنی واسه اون؟ اصلا این منطقش کجاست؟ تازه من یه آدمی هم که اصلا
رابطه جنسی از تجارت میدونم، میگم آقا جان این اصلا رابطه جنسی عشق عاشقی نیست، تجارته. بعد طرف با توهم عشق، آره دختر عاشق مان، وای مادرم عاشقت، میگم بابا مامانت عاشقت نیست، تو برای مادرت سرمایه حساب میشی، واسه همین مادرت تو رو قبولت داره، بهت احترام میذاره. به محض اینکه تو برای مادرت ضعف حساب بشی کلا پرتت میکنه بیرون. اونقدر زورم میاد این توهمای وای مادر، وای اگه من مادرم نباشه فلان، اگه مادرم فلان بیسار، یا اگه پدرم. هیچ مسخره بازی چیه؟ حالا باز پدر یه منطقی توش هست، خب مادر و این حرفا رو، این فکر رو از کجاتون میارید؟ آخه چرا شما باید برید کار کنید، بعد پول در بیارید، خونه بخرید، ماشین بخرید، بعد برید یه دختر یا خونه باباش بردارید بیایید اونجا، همه این چیزایی که مال خودتونه در اختیار اون قرار بدید، هر وقتم که این خواست از پیش شما بره شما بهش 300 تا سکه بدید. چه داستانیه؟ بعد چرا پیش خودتون خیال میکنید طرف بعد داشتم چند وقت پیش از رفیقم میپرسیدم، گفتم که من این مفهوم چیز متوجه نمیشدم که میگم ازدواج میکنی زن جمعت میکنه. یه دفعه گفت من یه دفعه گفتم ازش بپرسم دادم این چیزی که میگی علی جان یعنی چی؟ گفتش که دیگه یعنی که تو چیز میشی دیگه، مسئولیت پذیر میشی فلان میشی. گفتم خب پس اینایی که ازدواج میکنن مسئولیت پذیر نیستن چی؟ گفتم پس من الان خودم مسئولیت پذیرم چی؟ منم باید ازدواج کنم. مثلا ازدواج کردن تهش چی بوده؟ مثلا از واسه چی اومده؟ من این هزاران بار گفتم و اصلا ازدواج هدفش تولید مثله. یکی دلیلی که ازدواجای ما الان همه داره، خیلیاش داره به طلاق کشیده میشه، خیلیاش مشکل داره، به خاطر اینکه فشار رو ازدواج زیاده. همه انتظار بچه دارن، همه انتظار خوشحالی دارن، هم میخوان تفریح کنن، هم میخوان پیشرفت کنن، هم میخوان تو کار به هم کمک کنن. نمیشه دیگه. ازدواج ساختارش واسه اون، ازدواج ساختارش فقط واسه تولید مثله. شما تفریح میخوای با رفیق داشته باشی، با خودت اصلا یه مشکلی هست اینا، مخصوصا واسه زنا، چون زنا رفیق ندارن، هی هم که جلوتر میره دارن از خانواده‌شون فاصله میگیرن، هیچ تفریحی ندارن، هیچ هنری ندارن. من یادم بچه بودم مادرم مثلا خیلی وقتا بود نمیتونست بره خونه مثلا خواهرش و مثلا مادرش پدرش اونا رو ببینه. چرا؟ چون مثلا 4 تا بچه داشت، شوهرش سر کار بود، بچه‌اش پا زدن مدرسه بیان، یه سر بعد تو خونه بود مثلا غذا درست میکرد. خب منتها این مابین چون هنر داشت میشه اسکالی بافی میکرد، زندگیش هدر نمیرفت. الان خواهرم همینجور میشینه عروسک درست میکنه، زندگیش هدر نمیره. ولی طرف میاد میبینی هیچ هنری نداره، بعد هی با شوهر دعوا میکنه. سوال بپرسید تو زندگیتون، سوال بپرسید، بگید این چرا اینجوریه. نمیخوادم از اون شخص بپرسید، اول از خودتون بپرسید. بهتون میگم بری دانشگاه، فکر کن چرا باید بری دانشگاه. من خودم به صورت خیلی احمقانه رفتم دانشگاه. من شاید اگه دانشگاه نمیرفتم خیلی موفق تر بودم، یه کار پیدا میکردم، الان خیلی تو زندگیم جلوتر بودم. سوال بپرسید که چرا من باید این کارو بکنم، چرا من باید اون کارو بکنم. اگه این به صلاح منه پس باید اینجوری باشه اونجوری باشه، چرا اونجوری نیست. تحلیل کنید مسائلو. همینجوری هرچی بهتون میگن نگید چون فلانی انجام داده پس خوبه. آره برید با مردم مشورت کنید، ولی همینجوری قبول نکنید. همین. اگه توی این قضیه مسئله‌ای هست، چیزی هست که فکر میکنید بعد بگید، حتما بگید. و بدونم چیز دیگه تو ذهنم نیست. نه خلا فعلا چیزایی که تو ذهنم بوده گفتم راجع به این موضوع. تا لایک و کامنت و سابسکرایبیاتون نره. من ویدیوها رو درست میکنم همینجوری، انتظاری هم ندارم ازش پول در بیارم، ولی خب خوشحال میشم اگه سابسکرایبرها بیشتر بشه، لایک ها بیشتر باشه، کامنت ها بیشتر باشه، برای دوستاتون بفرستید و این بحثا و صحبت ها. تا ویدیوی بعدی، بدرود.